سلام علیکم جمیعا و رحمت الله. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله الذي لا ينسى من ذكره ولا ينقص من شكره ولا يخيب من دعاه ولا يقطع رجاء من رجا والصلاة والسلام على رسوله محمد. المؤيد بالقرآن والمرسل إلى الإنس والجان اللهم اجعلنا بهم متمسكين وبولايتهم من الفائزين الآمنين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. خداوند علی اعلا را بر توفیق حضور در نماز جمعه شکرگزاری می کنم. خودم که از همه بیشتر نیازمندم، همه شرکت کنندگان خواهران و برادران را به رعایت تقوا پروا پیشه کردن سفارش می کنم. تقوایی که تنها عامل نجات ما در دنیا و آخرت معرفی شده، تلکت دار الاخره نجعلها للذین لا یریدون علوا فی الارض ولا فسادا والعاقبت للمتقین. سرای آخرت را برای کسانی قرار می دهیم که در زمین خواستار برتری و فساد نیستند و فرجام نیک از آن پرهیزکاران است. به همین دلیل است که امیر بیان امام سفیدرویان قرآن ناطق علیه افضل صلوات المسلین فرمودن تقوا را حفظ کنین و با تقوا خودتان را از همه خطرات حفاظت کنید. در خطبه اول بحث کوتاهی را در ارتباط با خانواده و وظایفی که در قبال خانواده، امنیت و آسایش و رفاه خانواده از منظر قرآن و روایات داریم، بحث کوتاهی را ارائه می کنم. در ادامه صحبت در ارتباط با اینکه امنیت و آرامش سهم هر انسانی است، پیامبر فرمودن کما تعیشون تموتون، هر گونه که زندگی کردین به همون شکل از دنیا می روین. نمی شود در دنیا به شکلی زندگی کرد با خشونت، با ظلم، با اجحاف و حق کشی و انتظار داشته باشیم بعد از مرگ در عالم آخرت چیز دیگری نصیب ما بشود. از دنیا مزرعه الاخره، دنیا کشتزار آخرت است. خیلی کوتاه به این مقدمه می پردازم که در طول هفته روز جمعه هم در قرآن و هم در روایات از جایگاه ویژه و والای برخوردار است. ما سوره در قرآن به نام سوره جمعه داریم. در یکی از آیات این سوره مبارکه که جزو مسبحات است، دستور برای حضور در این مراسم صادر شده: اذا نودی للصلاة من یوم الجمعه فاسعوا الى ذکر الله. وقت صدای اذان و بانگ اعلان این برنامه
به گوشتان رسید، با تلاش و با جدیت خودتان را به این مراسم برسانید. شاید بر حسب برداشت‌هایی که تا هنوز داریم این گونه باور داشته باشیم و بیندیشیم که فقط در جمعه مراسم نماز جمعه است، فقط دعاست، فقط مثلا نماز و اذکار است. بالعکس، جمعه روزی است که باید به همه امور مهم من رسیدگی کنیم. ما در طول هفته برنامه یک نواختی داریم، هر کس در هر شغلی در هر برنامه است، از آغاز هفته تا پایان هفته پنجشنبه دنبال همون برنامه های متعارف و یک رنگ و یک نواخت خودش است. جمعه در قرآن و در روایات به عنوان روز مزید معرفی شده، یعنی روزی که چیزهایی را که دسترسی نداریم و ضرورت است و ارزشمندتر هست و حیاتی تر و سرنوشت سازتر هست با اونها بپردازیم. در کتاب شریف مستدرک الوسائل، این اثر نفیس مال مرحوم شیخ حسین نوری است، صاحب استاد مرحوم شیخ عباس قمی صاحب مفاتیح الجنان، نقل میکند از انس: خرج علینا رسول الله یوم فی غیر میعاده. در یکی از روزها پیغمبر دیرتر از سایر روزها به مجلس و به محضر مردم آمد. اصحاب پیغمبر گفتند: یا رسول الله، دلیل دیر آمدن شما چی بود؟ مثلا با یک تأخیری چند دقیقه‌ای پیغمبر که الگوی زندگی است آمدن. فرمود: جبرئیل به شکل زن زیبایی که در صورتش خال سیاهی بود، فی صورت امرأة ذات جمال ابیض علی وجهی خال، به صورت یک خانم شکیل و جمیل ظاهر شد، به صورتش خالی بود. بعد به پیغمبر عرضه داشت: هذه هیئت یوم الجمعه. این سیمای زیبا سیمای روز جمعه است، شکلی را که ما انسانها معمولا با اونها ارتباط داریم، زیبایی را در اونها میبینیم، به این شکل ظاهر شده بود. و هو یوم الذی لک و لامتک فیه خیر کثیر. جمعه روزی است که برای تو یا رسول الله و برای امتت خیر زیاد است، لک و لامتک خیر کثیر. پیغمبر سوال کرد: خب معمولا خال سیاه در یک جایگاه سفید اوج زیبایی است. وقتی آقا امام زمان عجل الله تعالی فرجه الشریف را معرفی کردن، طاووس بهشتیان، طاووس و اهل الجنه، یکی از علائمی را که گفتن در کنار صورت راست حضرت خال سیاهی است، فی خده الایمن خال. پیغمبر سوال کرد: جبرئیل، این خال سیاهی که در این صورت زیبا مشاهده می شود چیست؟ فرمود: هذه ساعت الاستجابه. این خال سیاه که در تجسم جمعه معرفی شده، این ساعت استجابت دعاست. روایت خیلی مفصله.
شما میدانین در قرآن هیچ چیزی به اندازه دعا مهم و ارزشمند معرفی نشده. ادعونی استجب لکم، دعا روح عبادت، مغز عبادت، لب عبادت معرفی شده. ما باید در جمعه به نیازهای ارزشمند و اساسی من بپردازیم. صبح جمعه، سحر جمعه، شب جمعه، عصر جمعه، در پایان روز جمعه بهترین ساعات دعاست. دعای سماط در لحظات پایانی روز جمعه خوانده می شود. یکی از وظایف ما در جمعه رسیدگی و محبت و ملاتفت به خانواده است. تنها نماز، تنها ذکر وظیفه ما نیست. در همه لحظات کانون خانواده باید کانون عشق و محبت و رحمت و مهر و عاطفه باشد. نخستین کانون رشد و آرامش بشر خانواده است. خیلی از خشونت‌های بیرونی و در جامعه نشأت گرفته از خشونت در خانواده است. خیلی از آداب و رعایت اصول و مقررات برخواسته از ادب و تربیت است که در خانواده ها صورت می گیرد. مراقبت از خانواده مسئولیت سنگین و ارزشمند است که برای نجات از رنج و عذاب دنیوی و اخروی مورد توجه قرار گرفته. یا ایها الذین آمنوا قوا انفسکم و اهلیکم نارا. یا ایها الذین آمنوا، مؤمنا، قوا، نگهداری کنین، حفظ کنین، محافظت کنین، حراست کنین، انفسکم و اهلیکم نارا، هم جانها و خودتان را از جهنم و از آتش و هم خانواده هاتان را. ما در جمعه در کنار عبادت و بندگی و طاعت باید به امور خانوادگی رسیدگی کنیم. ربنا اینی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم. حضرت ابراهیم وقتی به فرمان خدا همسر و فرزندش را به مکه آورد، اولین دعا برای خودش و خانوادهش بود. اینی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم لیقیم الصلاة. اینها نماز را برپا دارند. بعد دعا کرد فجعل افئدتا من الناس تهوی الیهم. خدایا دلهای مردمان را به سمت اینها بکشان، مردم را عاشق و دلداده و در واقع طرفدار اینها بگردان. ورزقهم من الثمرات. خدایا اینها را از روزیه ها و از برکاتت بهرمند بگردان. کشور، مردم و جامعه ای که امنیت خانوادگی ندارد، آسایش و رفاه ندارد، اقتصاد و برنامه ریزی ندارد، دین و دینداری اینها اونچنانی که باید برد و برش و پیشرفت و جاذبه داشته باشد نخواهد داشت. امید است ما با تأسی به پیامبر، با تأسی به انبیای الهی، اون چرا که برای ساختن یک جامعه لازم است توجه کنیم. تنها صدقه، دادن پول، دادن مساعدت به نیازمند نیست، اگرچه او صدقه است. مثل الذين ينفقون اموالهم في سبيل الله
که مثل حبت انبتت سبع سنابل، این یک بخشی از صدقه است. اما نیکی، محبت، احترام به خانواده، به نزدیکان از بالاترین صدقات است. خیرکم خیرکم لعیاله، پیغمبر فرمود بهترینی، بهترین شما، محترمترین شما، با ارزشترین شما کسی است که بیشترین احترام را به خانواده اش داشته باشد. خیرکم خیرکم لعیاله، پیغمبر فرمود و انا خیرکم لأهلی، من از همه شما بیشتر به خانواده ام احترام دارم. شما یک تاریخی را پیدا بکنین، پیغمبر به خانواده اش بی توجهی کرده باشه، بی حرمتی کرده باشه، با اینی که پیغمبر تعدد زوجات هم داشت، به هر دلیلی که فعلا فرصت نیست. ما روز جمعه باید در کانون خانواده توجهی بیشتر داشته باشیم. با خانواده اگر در سایر روزها فرصت غذا خوردن، نشستن، خلوت کردن را نداریم، زندگی مشترک ایجاب میکنه در فرصت‌های مناسب این مسئله را مورد دقت قرار دهیم و مورد توجه قرار بدهیم. زیاد من وقت عزیزان را نگیرم. روایات فراوانی داریم که لازم است به اینها توجه شود. کسانی که وضعیت مالی و امکانات دارند، خوب است در همه فرصت ها به خانواده رسیدگی کنند، مخصوصا در روز جمعه. تنها فرزندان ما با نماز جمعه، با دعا جمعه را نشناسند، با محبت، با ریختن و توجه کردن امکانات در اختیارشان به مناسبت جمعه، به احترام جمعه توجه پیدا بکنند. به همین دلیل است که توجه به خانواده در روز جمعه مورد دقت و عنایت پیامبر بزرگوار اسلام است. اطرفوا اهالیکم فی کل جمعه بشیء من الفاکهه او اللحم حتی یفرحوا بالجمعه. روز جمعه چیزهایی را که در سایر روزها برای خانواده فراهم نمی کنین و نمی توانین، میوهی، گوشتی، حالا کسانی هستند که شاید در سایر روزها بتوانند، باز هم جمعه شان باید بهتر باشد. کسانی که در سایر روزها این امکانات را ندارن و نمی توانن، برنامه ریزی کنن روز جمعه هم روز محبت باشد، هم روز عبادت باشد، هم روز دعا باشد. ما خیلی از خشونت ها، خیلی از ناهنجاری ها را از آغاز طفولیت و تربیت میبینیم. امید است با توجه به دستورات دین مقدس اسلام، یک زندگی کامل، یک زندگی عزتمند، یک زندگی با آسایش و رفاه و ابعادی که برای زندگی یک انسان لازم است انشاءالله ارائه کنیم. تنها با ظلم، با فشار، با سختگیری مشکلات حل نمی شود. اسلام اگر قانونی را برای مجازات در نظر گرفته، اون آخرین راه حل است. بهترین و بالاترین راه‌های حل، راه‌های حل از کانون محبت و اخلاق است. در هفته گذشته عرض کردم جامعه ما مثل همه جوامع نیاز به امنیت دارند، نیاز به رفاه دارند، نیاز به آسایش دارند، نیاز به همه نیازهایی که انسان‌ها دارند دارند. چرا این همه سال با این همه امکانات این ملت با این همه محرومیت سپری بکنند؟ و امروز ما شاهد محرومیت های جدیدتریم، شاهد فشارها
و سختگیری ها و سختی های جدیدی هستیم. امیدواریم که خودمان هم حاکمیت، هم مردم، هم جامعه جهانی، هم کسانی که با یک منظر خاص به جامعه ما نگاه میکنن به این حقایق توجه کنن. ما اسلام را که میشناسیم و عقیده داریم اسلام است که به همه جوانب زندگی توجه دارد. ربنا آتنا فی الدنیا حسنه و فی الاخره حسنه. اسلامی که میفرماید باید هر پیشامدی را با تدبیر، با زیبایی، با هدفمندی مدیریت کنی. ادفع بالتی هی احسن. زیباترین برخورد را در حوادث باید انتخاب کنیم تا دشمنی ها را تبدیل به دوستی کنیم. امید است ما به حقیقت اسلام توجه کنیم. حقیقت اسلام در بیان قرآن، در بیان ائمه معصومین، پیامبر، اصحاب مورد توجه و تربیت رسول الله دیده می شود. خدایا ما را با حقیقت قرآن بیش از پیش آشنا بگردان. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله، الصلاة والسلام على محمد رسول الله وعلى علی امیر المؤمنین وعلى الصدیقة الطاهرة وعلى الحسن والحسین وعلی ابن الحسین و محمد ابن علی و جعفر ابن محمد و موسی ابن جعفر و علی ابن موسی و محمد ابن علی و علی ابن محمد و الحسن ابن علی و الحجة الخلف الصالح ائمة المؤمنین. بار دیگر خودم و همه شما عزیزان را به رعایت تقوا پروا پیشه کردن سفارش میکنم. امروز 12 جمادی الاولاست، فردا 13 جمادی الاولاست، مصادف است با مصیبت جانسوز و جگرخراش زهرای مرضیه سلام الله علیها. انشالله در همین خطبه دوم راجع به شخصیت بی بی و مصیبت عظمایی که با شهادت و با مظلومیت بی بی سراغ اهل بیت علیهم السلام آمد و ما هم با یاد این مصیبت ضمن کسب اجر و پاداشت معنوی صاحب مصیبت را یاری خواهیم کرد. مطالب را پیرامون این موضوع عرض میکنم. یکی دو نکته را قبلا به عنوان وظیفه در فضای نماز جمعه لازم میدانم یادآور شوم. هفته ای که پشت سر گذاشتیم در کنار همه مرارده ها و تلخی هایی که جامعه ما گرفتار هستند، مسئله بحران اقتصادی فشار مضاعف را بر مردم وارد کرد. این تحولی که در ارز و صعود را که
در خرید و فروش اسعار خارجی شاهد بودیم، بیشترین فشار، بیشترین زحمت و بیشترین نگرانی بالای اقشار آمد که اینها در این حال که منبع درآمد ندارند، تعداد زیادی از مردم، اونهایی که معاشی داشتن فعلا دریافت نمی کنن. می دانین زمینه کار و کسب و درآمد بسیار پایین آمده. کسانی که درآمدی ندارن و اگر دارن، این درآمد خیلی قلیل است، خیلی کم است، خیلی محدود است. وقتی اجناس گران می شود، قیمتها بالا می رود، توان خرید تمام میشه یا به شدت کاهش پیدا میکنه. مردمی که توان خریدن آرد با قیمت 2000 افغانی یا کمتر و بیشتر نداشتن، یک دفعه ای وقتی این قیمت میرسه به 3000 پایین و بالا، به مراتب این توان کمتر میشه. بیشترین فشار روی این مردمه. ما ضمن این که جوامع بیرونی را مسئول می دانیم، اونهایی که به حقیقت با اسلام دشمنند، اونها مسئولیت دارند. سالها از همین تریبون گفتیم و الان هم میگیم، ما برای یک زندگی باید خودمون برنامه داشته باشیم. برنامه این نیست که اختلافات داخلی تشدید بشه. برنامه برای مبارزه کلان این است که ثروت، امکانات، پیشرفت‌هایی را که مملکت داشته، اینا باید حفظ بشه. تخریب سیستم، تخریب ادارات، گذاشتن مسئولینی که قدرت اداره ندارن، سرمایه‌های ملی را نادیده گرفتن، اینها راه را طولانی میکنه. اینها ذلت و ضعف و وابستگی ما را بیشتر خواهد کرد. باید ما در تحولات همه جوانب در نظر بگیریم. ما باید هدفمندانه حرکت کنیم. ضعف هایی را که در گذشته بوده، اونها را با استفاده از تجربه و از کارشناسی اونها را برطرف کنیم. عوامل قوت را در نظر بگیریم. حالا با همه فراز و فرودها این وضعیت پیش آمده. ضمن اینکه عوامل دخیل در این ماجرا را واقعا محکوم میکنیم، از اونها هم به پیشگاه خداوند شکایت داریم و هم به پیشگاه جامعه دلسوز و بیدار جهان شکایت میکنیم. باید در اداره و در نظام داخلی هم توجه صورت بگیره، توجه قابل قبول، توجه قابل اجرا. ما باید برنامه داشته باشیم، اقتصاد را از حالت وابستگی بیرون بکنیم و این کار آسانی نیست. راه های حلش این است که منابع ملی در اختیار همه قرار بگیره. راه حلش اینه که متخصصین، کسانی که دانش دارن، دانش تولید دارن، دانش استخراج دارن، دانش برنامه ریزی دارن، اینها را وارد اداره و وارد سیستم مدیریت کشور بکنیم. من به عنوان یک شاهد عرض میکنم، وزارت صنعت و تجارت امارت اسلامی این خبر را اعلان کرد. البته خبری است که همه شما می دانین. لیتیوم افغانستان که یک ماده معدنی است، بیشتر در باتری های ارزشمند قابل استفاده است، مثل باتری موبایل و امثالهم، اینا گفتن که با ارزشتر است از نفت عربستان. خب این یکی از ثروت های این مملکت است. چرا مملکتی که این همه سرمایه داره، این همه معدن داره، باید با این روز حال زندگی بکنه؟ واقعا شایسته است
با کدام فکر جور در می آید؟ ما خودمان گاز داشته باشیم، یک کیلو گاز به 100 افغانی بخریم؟ باید یک فکری برای این قضیه بشه. ما چی نداریم؟ علت در چیست؟ دیگر آمدن دور ما را خط کشیدن، ما را با هم دیگر جنگاندن، تخریب کردن برای که این منابع را ببرن. باید هر تحولی که می آید در کنارش مردم این همه زحمت، این همه خستگی، این همه نگرانی را پشت سر گذاشتن، در کنارش یک رفاهی، یک آرامشی، یک امیدواری باشد. در گزارشی که در سال 2010 منتشر شد، کارشناسان نظامی و زمینشناسی از کشورهای پیشرفته تخمین زدند که خاک افغانستان که از فقیرترین کشورهای جهان امروز به شمار می آید، نزدیک 23 میلیون آدم زیر خط فقر، نزدیک به فقر دارن زندگی می کنن، سرشار است از منابع طبیعی مثل آهن، میس، لیتیوم، عناصر خاکی کمیابه که در خیلی از جاهای دنیا پیدا نمی شود. ما امیدواریم که حکومت جدید با یک آینده‌نگری، جامعیت، با یک ظرفیت کلان انشالله به این مسائل توجه بکنه تا وابستگی ما برداشته نشود، تا ما در داد و ستد من مستقل نباشیم، منافع من را مد نظر نگیریم، این وضعیت ادامه پیدا میکنه. هیچ کسی در قبال داده هایی که به مردم ما مساعدت میکنه، کمک میکنه، یک جانبه نیست، همه دنبال یک منفعتن. پس خوب است که مردم ما هم با همین روی کرد و با همین انگیزه در این تعاملات برخورد کنن. خب چون در آستانه این مصیبت و این سوز و درد و آه قرار داریم، یاد کنم از شخصیت بزرگ و هدفمند و راسخ و شجاع و آینده نگر زهرای مرضیه سلام الله علیها. اولا عرض کنم ما قدرت نداریم زهرا را اونگونه که هست معرفی کنیم. در روایات آمده کسی که زهرای مرضیه سلام الله علیها را بشناسد، من عرفه ها حق معرفته ها، هر کسی زهرا را بشناسه اونگونه ای که هست شب قدر را درک کرده. امام صادق فرمودند کسی که مادر ما فاطمه سلام الله علیها را اونگونه که هست بشناسد، فقط ادرک لیلت القدر. سراسر زندگی با افتخار صدیقه طاهره زهرای مرضیه سلام الله علیها سرمشق است برای همه انسان ها، نه فقط برای زن ها. او یک بانوی نمونه بود، یک دختر نمونه بود، یک همسر نمونه بود، یک مادر نمونه بود. اینها ادعا نیست. پیغمبر فرمود فاطمه تو بزعت منی، فاطمه پاره جگر من است. هر که زهرا را خوشحال بکند مرا خوشحال کرده، هر که مرا خوشحال کند خدا را خوشحال کرده. پیغمبر این عبارت را در ارتباط با هیچ دختری از دخترانش نفرمود. او همسر نمونه بود. علی علیه السلام فرمود با همه سختی ها و تلخی هایی که تحمل کرد، وقتی به چهره زهرا نگاه میکردم غم ها از دل علی بیرون میرفت. و کنت انظر الیها فتنکشف عن الهموم والاحزان. او مادر نمونه بود. همه ائمه خودشان فرمودن الگوی ما مادرمون زهراست. امام زمانی که همه تون منتظرین، بشریت منتظر است، می فرماید الگوی من مادرم زهراست. کربلا ابی عبدالله وقتی از گذشته و از
اصالت خودش یاد میکنه، میفرماید من در دامن مادرم زهرا تربیت شدم. او یک انسان نمونه بود، انسانی که پیغمبر فرمود اگر زیبایی به شکل انسان می بود اون انسان فاطمه بود. او فکر بلند دارد، ایمان راسخ دارد، تقوای بی نظیر دارد، شجاعت بیمانند دارد. همه این فضائل را از پدر آل قدر به ارث برده، همه را با عنوان یک سرمایه نفیس و پرارج به فرزندانش منتقل نموده. ما امروز با گرامی داشت ایام مصیبتش میخواهیم از این گنجینه استفاده کنیم. شخصیت و عظمت زن را در تجملات زندگی نمی بیند، جامه رنگین و ظاهر زیبا را ارزش نمی داند. او برترین زینت زن را در عفت می بیند، در عصمت و تربیت فرزندان می بیند. فرزندان شایسته تربیت کردن را بالاترین ارزش یک مادر می داند. او صفای خانه را در فرشهای گران قیمت و کاخها نمی داند، صفا را در ایثار، در وفا، در همدلی می داند. شناخت زهرا بر همه انسان ها لازم است، چرا که امروز بشریت بیشتر در این جاهلیت جدید نیاز به الگو دارد. خدا می داند عظمت زهرا چیست. بیشتر از این نمی توانم وارد این فضا شوم، فقط از زبان سلمان که مخاطب است، از بیان پیامبر خطاب به سلمان، محبت زهرا را برای شما دلدادگان و عزیزان بازگو کنم و در آستانه مصیبت جانسوز و جگرخراشی که علی را خانه نشین کرد خیلی کوتاه ذکر مصیبت بخوانم. سلمان کسی است که پیغمبر فرمود بهشت عاشق تر است به سلمان از سلمان به بهشت. دهه آخر عمرش در محضر رسول الله و در محضر زهرا به خواسته اش رسید. پیغمبر فرمود یا سلمان حب فاطمه ینفع فی مئه من المواطن. سلمان محبت فاطمه در صد مورد، اونم موردهای پرمخاطره، سود می بخشد. قیصر و تلک المواطن الموت. آسانترین این جایگاه ها یکیش وقت مردنه، لحظات جان دادن، یکیش قبره، و المیزان یکیش میزانه، یکیش محشره، و صراط یکیش صراط است. و این منکم الا واردها کان علی ربک حتما مقضیه، و المحاسبه یکیش وقت حساب و کتاب است. زهرا کی است که محبت زهرا اینجا انسان را کمک میکنه. خدایا تو میدانی زهرا کیست، زهرایی که امیر المؤمنین به او سیدتی خطاب میکند، بی بی من، مجلله مکرمه که همه اهل بیت علیهم السلام در قبال شخصیت او این گونه احترام قائلن. یک روز به شهادت بی بی، به مصیبت بی بی به روایت 75 روز مانده. یک روایت این است که بعد از پدر بزرگوارش 75 روز زنده بود، بعضی هم نوشتن 95 روز زنده بود. روایت 75 روز امروز روز آخره. من چگونه معرفی کنم؟ تاریخ این گونه نقل کرده، ما زالت بعد ابیها معصبه تر رأس. بعد از پدر همیشه سر بی بی با دستمال بسته، ناهلت الجسم، این بدن روز به روز لاغرتر میشون. ناهلت الجسم، ارکان بدن آسیب دیدن، منحدت الرک،
عبارت میخوانم، میدونم همه تان دلاتان آتش میگیره، محترقت القلب، قلب زهرا آتشی سوخته بود. یقشا ساعتم بعد ساعت، لحظه از هوش میرفت به هوش میامد. علی پرستار زهراست، از خانه فاصله نمیگیره، نکنه امانت پیغمبر از دستم برود من حضور نداشته باشم. اما زهرا هم به فکر علیه، شاید روز آخر بوده، شاید روز قبل از روز آخر بوده. امیرالمومنین دعوت کرد کنار بسترش، چند تا وصیت کرد، فرمود علی جان من در این سالها از تو چیزی طلب نکردم، پدرم رسول الله دستور داده بود، اما حالا دیگه لحظه رفتن زهرا فرا رسیده، وقت مرا دفن کردی فاکثروا من تلاوت القرآن. فرمود علی جان کنار قبرم قرآن زیاد بخون. فرمود شب مرا غسل بده، شب مرا کفن بکن، شب بدنم را هنوت بکن، شبانه بر من نماز بخوان، شبانه مرا دفن کن. همونطوری که زهرا داشت با امیرالمومنین صحبت میکرد، اشک علی جاری شد. زهرا سوال کرد، امیرالمومنین اشکش جاری شد، نگاه کرد از اشکهای بیبی دو عالم هم جاری است. حضرت علی فرمود ابکی مخافت انت طول حیاتی. فاطمه جان من گریه میکنم، میدانم بچه ها یتیم میشه، من با این بچه های یتیم، با این خانه بی فاطمه، من به خاطر تنهایی و سختی هایی را که تحمل میکنم گریه میکنم. شما چرا گریه میکنید؟ یه جمله فرمود علاقمندان به زهرا، فرمود من برای مظلومیت تو گریه میکنم. خدایا این مصیبت را بر وجود نازنین امام زمان آسان بگردان، همه ما را در این مصیبت شریک اون عزیز قرار بده. خدایا به ناله های زهرا، به مظلومیت زهرا، خدایا امنیت همه مسلمین عالم، ملت و دولت افغانستان کامل تأمین بگردان. خدایا دلسوزان به این مردم مورد لطف و عنایتت بیش از پیش قرار بده. مشکلات اقتصادی امنیتی ما، مشکلات اجتماعی ما را به لطف و کرمت به آبروی این وجیهه درگاهت برطرف بگردان. حوائج آقا و مولامان صاحب الزمان، حوائج ملتمسین مد نظری ها در این ساعت استجابت دعا در آورده به خیر بگردان. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.